سلام به روی ماهتون دوستای گلم. امشب اومدم با آموزش یک تاج مرواریدی جذاب و زیبا و خیلی هم آسون که سیمش پیوسته هست، یعنی قطعی نداره. اینجوری نیست که سیمتون تموم بشه و سیم دیگه رو بس کنین. با این روش هر اندازه ریسه که میخواین میتونید درست کنین و دغدغه‌ای ندارین که الان سیمتون تموم میشه و سیم دیگه رو باید بس کنین. اول میام مروارید هایی که گفتم و تو سیم میندازم که مروارید ها سلیقه‌ای، هر مرواریدی که دوست دارین میتونید.
تاج خوشگلمون آماده شد. امیدوارم از آموزش امشبم خوشتون اومده باشه. ممنون میشم برای حمایت از من و کانالم ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز عضو کانال نیستید کانال رو سابسکرایب کنید و برام کامنت بذارید. اینم بدونید خیلی دوستتون دارم. تا آموزش‌های بعدی خدا نگهدارتون.